سلام و درود، حالتون چطور؟ امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. توی قسمت‌های قبل ما یک فصل کامل دوره مقدماتی مهر رو ضبط کردیم و آموزش اصول اولیه رو دادیم. یک فصل کامل ضبط کردیم و در مورد نکات پیشرفته توی مهر صحبت کردیم و الان هم در واقع توی قسمت پیشرفته هستیم و قسمت پیشرفته تموم نشده. یه جورایی هم به احتمال زیاد قرار نیست تموم بشه، یعنی ما همیشه قراره تکنیک‌های جدید یاد بدیم و حتی در ادامه قراره پروژه انجام بدیم. آموزش انیمیشن سازی با نرم افزار مهر یا هر نرم افزار دیگه‌ای یک سری اصول 12 گانه داره که یک سری استانداردهای جهانی هستن که بهتره اونا رو یاد بگیرین. انجام دادنشون اجبار نیست ولی باعث میشه که انیمیشنی که شما میسازید کمی بهتر بشه. ما قرار این اصول 12 گانه رو توی این قسمت ها آموزش بدیم توی چند جلسه آینده. خب یکی از اصول 12 گانه کشیدگی و فشردگیه. چی هست این کشیدگی و فشردگی؟ یک پروژه جدید من ایجاد بکنم، من وارد این صفحه بشم، بذارید من یکم کوچیک کنم اینجا رو. خب اینجا الان بهتر بشه دید ما. من یک دایره بکشم اول. این دایره پنجره استایل رو من بیارم. من معمولا پنجره استایل رو بر میدارم چون دستم اینجا بازتر اونجا شرایط. میام یک بذارید رنگی بهش اطلاق کنم، مثلا قرمزش کنم یا هر رنگ. این رنگ به نظر من بهتره. فیلو بهش بدم و کرییت رو بزنم. خب این دایره من اکشن رو نمیخوام فعلا. این دایره منه. خب نگاه میکنم ابزار. خب اوریجین لایه من این قسمته. من روی لایه‌ام که برم نگاه کنید میبینید که اوریجینش الان به نظر من جای مناسبی نیست. خب باید این اوریجین رو یه مقدار تغییرش بدیم. بذارید من بیارم اوریجین رو بذارم اینجا. برای این کار اوریجین اینجا باشه بهتره. شما هر جای دیگه ای میتونید بذارید ولی خب بستگی به نوع پروژه‌تون داره. اینو دیگه شما تشخیص میدید توی هر پروژه‌ای طبق آموزشایی که تا الان با هم دیگه اوکی کردیم. خب دوستان این مثلا توپ منه. من توپو بیارم اینجا. اوریجینو فراموش نکنم. خب ببینید این اوریجینو که الان گذاشتم اونجا، اینم لایه منه. حالا یک سری کار میخوایم با هم دیگه انجام بدیم که ببینیم به چه چیزی ختم میشه. توپ ما وقتی از بالا میفته پایین، خب باید یک انیمیت روون و خوبی داشته باشه. الان میخوایم یه انیمیت ساده اول انجام بدیم با هم دیگه، بعد بریم ببینیم چه اتفاقی قرار بیفته. یک کلیک میکنم یک کی فریم اینجا برای من ساخته بشه. اینها رو که دیگه بلدید نیاز به گفتن من نیست. این کلا طول تایملاینمو کم میکنم، میذارم روی همون 24 برای من کفایت میکنه. توی 24 دوباره سر جای خودشه و توی 12 میاد میچسبه به کف و الان اگر اینو انیمیت کنیم یا کنید تو باید بیاد و بره همش. ولی آیا به نظر شما این حس یک توپی رو میده که داره میخوره زمین و میره هوا؟ خب نه، این حس معلق بودن رو میده. پس باید چیکار کنیم؟ باید بیایم این انیمیتمون رو مقداری اصلاح کنیم. خب میتونیم برای این کار از تکنیک کشیدگی و فشردگی استفاده کنیم که یکی از اصول 12 گانه انیمیشن هستش و بریم اجراش کنیم با هم دیگه ببینیم به چه شکله. توپ من وقتی توی بالاترین قسمت خودش هست، خب نگاه کنید اینجا رو میبینید یک قسمت بالا داره یک قسمت پایین. خب توی این مسیر وقتی که میرسه به پایین باید یک مقدار جمع بشه توپ من این توپو یک مقدار جمعش میکنم. خب ولی وقتی که جمعش میکنم نباید حجم توپ تغییر کنه. ببینید حجم توپ نباید تغییر. من اینو که جمعش کردم انگار حجم توپ من تغییر کرد، کوچیک‌تر شد. خب یا اینی که نباید بزرگتر هم بشه. ببینید دوستان وقتی که دکمه شیفت رو نگه میدارید و این کار رو انجام میدید، همزمان با هم دیگه وقتی که داره از بالا جمع میشه از بغل‌ها یک کشیدگی پیدا میکنه. این باعث میشه که از دید مخاطب چشم نوازتر باشه این
انیمیشنی که شما دارید میسازیدش، این انیمیتی که شما دارید انجام میدید. خب الان این چیزی که ما ساختیم به این شکل نگاه کنید. من پلی کنم میاد پایین میخوره میره بالا، ولی میبینید یک اشکالاتی داره. این اشکالات چطوری باید برطرف شه؟ بیایید با هم دیگه ببینیم. من 2 فریم قبل از فریم 12 خب این رو با بازم نگه داشتن شیفت برعکس میکنم به این شکل. توپ ما وقتی داره میاد اینجوری میاد پایین، ولی وقتی میره بالا هم خب من 2 فریم میام این برتر و همین رو دوباره کپی میکنم پیست میکنم. میبینید الان یک مقدار باز هم بهتر شد. مشکلی که داره چیه الان؟ اینی که وقتی برمیگرده بالا مثل قبلش نیست. پس من اینجا هم یکی فریم ایجاد میکنم و میام این فریم رو اینجا اعمالش میکنم. الان یک لوپ بهتری برای ما داره میسازه. میبینید میخوره زمین، یه ضربه بهش وارد میشه و الان میتونم اینو یک مقدار بیشترش کنم. فاصله رو نکنید کمی نرمتر میشه. این فاصله رو هر چقدر منتها مساویه، هر چقدر بیشترش کنی اینو یکم نرمترش میکنه. الان یک انیمیت خیلی نرم برای ما ایجاد شد. خب پس ما اصول کشیدگی و فشردگی رو با هم یاد گرفتیم، ولی توی یک انیمیشن واقعی آیا از همین تکنیک استفاده میشه؟ آیا میشه با همین تکنیک این کارا رو انجام داد؟ خب طبیعتا میشه، ولی خیلی سخته، چون ما نمیتونیم بیایم دونه دونه ترانسفورم کنیم همه پوینت ها رو. پس من اینو پاک میکنم. وقتی که اینو پاک کردم عملا من نیازی هم به استایل ندارم، بذارید کلا. خب میام از اینجا یک بن اختصاص میدم به پروژه خودم. چیکار میکنم؟ میام اینجا ببینید لایه خودم اینجا هستش، وکتوری که دارم. بذار برم رو، من همش میگم چرا این بنه فعال نیست، روی فریم 0 نبودم ببخشید. بن رو میزنم، یک لایه برای من ایجاد میکنه. خب اسمشو هر چیزی که دوست داشتم میتونم بزنم. من میذارم بن، اصلا همین بن رو میزنم به جای اسم توپ. این لایه‌ای که دارم، هر لایه‌ای که از میخواد یک انسان باشه، یک کاراکتر انسان باشه یا هر چیزی، من اینو انتقالش میدم به اینجا. خب این رو که انتقالش میدم، یک لحظه بذارید این بار بیارمش پایین تو از یه جای دیگه اصلا حرکت ما شروع بشه. از اینجا حرکت ما شروع میشه. خب عرض به حضورتون کنم که برای اینکه بدونیم میخوایم چیکار کنیم از استخوان‌ها استفاده میکنیم. میام روی لایه اصلی، اوریجین هم همونجوری که میدونید تغییر میدم، میام میذاریم پایین شکلمون. بذارید یکم زوم کنم، شما برگردید اینجا، اوریجین رو بذاریم قسمت پایینی توپ خودمون. خب حالا میخوام یک سری استخوان گذاری انجام بدم. از این مرکز شروع میکنم. خب اینجا مثلا میگم یک استخوان مثلا کمر اصلی اینجا داشته باشه، یک استخوان رو به بالا رفته، یک استخوانم رو به پایین اومده، به همین سادگی. حالا میام قسمت استرنج همه رو کم میکنم، مثلا نیاز به استرنج نداریم. میام اینجا پرنت و این مسائل رو چکش میکنم. الان پرنت این استخوان درسته، پرنت این هم باید به این باشه و این هم که دیگه پرنت خاصی نباید داشته باشه به چیزی عملا. و الان همه چی درسته، یعنی این دوتا استخوان به این پرنتن، انگار که این استخوان کمر یک انسانه و این قسمت های دیگه بدنه، مثلا دستاست که به کمر وصله یا بدن اصلیه که به کمر وصله، هر چیزی. این رو توی قسمت های قبل توضیح دادم، میتونید ویدیوهای کاملش رو با اصول کامل ببینید. خب ما این رو ساختیم، حالا باید بایندش کنیم. میایم روی لایه‌مون، هر کدوم از استخوان ها رو انتخاب میکنیم. آقا شما به این بایند شو، شما این پوینت رو برای خودت نگه دار، بایند پوینت. شما این دوتا پوینت رو برای خودت نگه دار، بایند پوینت. حالا از کجا بفهمیم همه چی درسته؟ خب مثلا میگم من میام توی بن اصلی خودم اینا رو تغییر شکل بدم،
بذارید من مجدد چکش کنم ببینم بایند شدن اینا یا نه. استخون من حرکت کامل کرد ولی چیزی اتفاق نیفتاد. بذارید من چکش کنم کامل ببینم آیا بایند شدن اینا یا نه. انگار که بایند نشدن به هر دلیلی. بذارید من یک بار دیگه این اول جاشو درست کنم، بیام اینجا یک بار دیگه ببینم آیا بایند شدین آقا شماها برادر. چرا بایند نمیشین؟ باید بایند میشدین دیگه تا الان. بایند پوینت بایند پوینت و اصولا باید درست می بود همه چی. خب من برمیگردم به این قسمت، یک تغییری بدم به استخونا. آره بایند شدن. حالا به هر دلیلی قسمت قبلش چرا نه که این لجو با ما کردن خدا میدونه. حالا ما الان قسمت پایین هستیم. توی قسمت پایین وقتی توی پایین ترین قسمت هست توپمون، باید بیایم و همین کشیدگی و فشردگی رو انجام بدیم. میایم توی فریم یکمون. خب توی فریم یکمون همون جوری که میدونیم اینجا باید توپ جمع بشه. از بالا یکم جمعش میکنیم، از اینجا کمی پهنش میکنیم، از اینجا هم کمی پهن‌تر جمعش میکنیم، یک مقدارم با استفاده از این توپ میاریم پایین تر، یک مقدار کشیدگی بیشتر. خب توپ ما مثلا اینجا به زمین برخورد کرده، با تمام این ویژگی ها خب میبرمش اینجا توی فریم 24. خب یعنی توی فریم 24 هم برگشته همینجا با همه این ویژگی ها. توی فریم 12 توپ من اینجا، ببخشید من شیفت رو نگه دارم، توپ من در این قسمت قرار میگیره و تفاوتش هم اینه، یک مقدار برمیگرده به همون حالت قبلی خودش. بذارید من برش کردم. به همین سادگی. حالا توی این قسمت ها توپ من یه حالت کشیده به خودش میگیره، توی این قسمت هم دقیقا همین کشیدگی رو داره. الان اگر توپ من چک کنم میبینید یه همچین حالتی رو به خودش داره، ولی من توصیه میکنم فقط صرفا از استخوان این شکلی استفاده نکنید. دوستان ما استخوان ها رو برای این میسازیم که کارمون راحت بشه. خب الان که با ترانسفورم پوینت فرقی نکرد، میایم چیکار میکنیم؟ میایم یک اسمارت دیال بون میسازیم. خب میایم یه اسمارت بون میسازیم براش. خب این توی قسمت بون ها اینجا میک اسمارت بون دیال. خب یه دونه بون هوشمند میسازیم. منتها دقت کنید اول باید استخونتون رو ساخته باشید. من کلیک میکنم خارج از صفحه که به چیزی وصل نباشه. اینجا بیرون از کادرم یه دونه استخون میسازم. استخونم اسمشو میذارم اسمارت. خب استخون اسمارت رو که اسم گذاری کردم میام توی بون. حالا این بار میک اسمارت بون دیال رو میزنم و اینجا از نوشته اسمارت اسمش از -90 تا +90 و داروشنش 100 فریمه و من به نظر من 100 فریم براش زیاده. من ترجیح همینه که همون 24 فریم باشه. سپریت اکشن هم نمیخوام فعال باشه و اوکی رو میزنم. خب الان نگاه کنید اینجا استخوان خودش اتوماتیک فعاله. میگه آقا وقتی اینجاست خوابیده، وقتی اینجاست اینوره کامل. چی کار کنیم؟ من همزمان که این فعاله باید بیام کارامو انجام بدم. میگم آقا وقتی که زمینه، خب این حرکتی که بهت میگم رو ضبط کن. اینجوری میشه، اینم از بالا میاد رو به پایین، اینم از پایین میره رو بالا. خب به همین سادگی. خب این از این. خب و وقتی هم که توی وسط هستش، خب توپ من بذارید اینو من کپی کنم دوباره اینجا. وقتی هم که وسطه
اینجا یک فرم درستی به خودش بگیره. خب الان این اینجاست و بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. این وقتی که وسط اینجا، اینم وقتی که این ور. خب ببینید این حرکات ضبط شد. خب من برمیگردم توی مین لاینم با تغییر این اتفاقا میفته. حالا چیکار کنیم؟ توپ ما دیگه نیازی نیست دونه دونه همه اینا رو تغییر بدیم. ما توپو کلا خب میایم اینجا توی فریم 1 قرار میگیریم. توپ اینجاست توی فریم 1. خب و توی فریم 12 میره بالا. بذارید من فریم 1 رو کپی کنم. توی فریم 12 توپ میره بالا، اینجا قرار میگیره. ما یه اشتباهی کردیم توی اسمارت بون. وقتی که توی فریم 12 بود و این وسط بود، ما باید یکم جمعش میکردیم اینجوری. ببینید اینجوری باید میشد. این رو الان من اومدم مجددا انجام دادم که شما هم در جریان باشید. خب و برمیگردم دوباره بیرون. خب میگم آقا توی فریم 1 از این پایینه، خب چطوری باشی؟ برعکس اینجوری کشیده باشی و خب تو هم الان عملا باید پایین باشی. خب با همه این ویژگی ها کنترل سی کنترل وی توی فریم 24 چون قراری تکرار شه، توی فریم 12 خب باید کمی برگردیم به حالت توپ این شکلی باشه عملا. ولی توی فریم قبل از 12 اینجا توپ باید کمی قوسش این شکلی باشه و همین رو من کپی میکنم. 1 2 3 اینم باید این شکلی باشه. الان نگاه کنید به همین شکل توپ ما هی داره لوپ میشه و حرکتش رو انجام میده. با استفاده از استخوان هم میتونید همینجوری این رو بسازید. منتها شما باید مدیریت بهتری کنید، وقت بیشتری بذارید که انیمیت شما این کشش و این فشردگیش خیلی تمیزتر، خیلی روونتر و مرتبتر بیاد. حالا ما یه رو توی یک دایره ساده این کار رو انجام دادیم، روی یک شیپ ساده. شما این رو باید روی کاراکترهاتون اعمال کنید. در ادامه حالا بعد از اینکه اصول 12 گانه رو گفتیم باش کلا آشنا شدید، ما از این اصول 12 گانه روی انیمیشن هایی که قراره بسازیم استفاده میکنیم. یعنی اینجوری نیست که ما الان یک سری اصول تئوری رو به شما توضیح داده باشیم و شما رو رها کنیم و بگیم آقا از این به بعد دیگه شما خودتون میدونید و خودتون دیگه ما کاری به شما نداریم. و عرض به حضورتون کنم که خیالتون از این بابت راحت بشه. فقط سابسکرایب و لایک یادتون نره دوستان. ایناست که ما انرژی میده. لطفاً ویدیوها رو دانلود نکنید و به جای دانلود کردن از خود یوتیوب نگاهشون کنید. اینجوری برای ما مفیدتره و ما انرژی بیشتری برای ادامه دادن این مسیر داریم. ممنون. خدا نگهدار.